درود و عرض ادب دوستان، من آینه نیک خان هستم از کانال نیک وایپرز. در این چنل و در این کانال سعی داریم خزندگان و جانوران زهرگین ایران و همینطور حیات وحش خاص ایران رو بیشتر با شما آشنا کنیم و بهتون معرفیش کنیم. در این مجموعه از مستندها ما در جنگل‌های هیرکانی هستیم و قرار گونه خزندگان و جانورانی که مردم با اون تعامل دارن و خیلی ازشون میترسن رو تصاویرش رو ضبط کنیم و نکات مورد نظرمون رو به شما آموزش بدیم و سطح اطلاعات و آگاهی شما رو افزایش بدیم. در این مکانی که الان حضور داریم در کنار زمین‌های چای هستش و قرار داخل جنگل پیمایش داشته باشیم به دنبال یکی از گونه مارهایی که به رنگ سیاه، قرمز و قهوه‌ای در این مناطق دیده میشه و یکی از مارهای غیر زهری این مناطق است، اما به دلیل رفتار و جثه‌هایی که دارن میتونن تا یک متر و نیم رشد کنن. افراد محلی و بومی این مناطق از اونها وحشت دارن و فکر می‌کنن یک مار خطرناک و زهرآگینه که کاملا اشتباهه و یک مار بی خطره. قراره به دنبالش بگردیم. گونه مار موشخوار ایرانی یا مار موشخوار با نام علمی زامینیس پرسیکوس با نام علمی زامینیس پرسیکوس که در این مناطق با 3 مرف مشکی، قرمز و قهوه‌ای دیده میشه. با ما همراه باشید در این مستند تا اگر تونستیم پیمایش داشته باشیم در اوایل صبح که هوا داره گرم میشه و روزهای قبل ما بارندگی داشتیم و محیط بسیار مناسب و دمای بسیار مناسبی برای بیرون اومدن مارها. با ما همراه باشید تا اگر تونستیم این گونه زیبا و جانوران دیگر پیدا کنیم تصاویرش رو ضبط کنیم و برای شما به اشتراک بذاریم. دوستان عزیز، همونطور که در جنگل‌های هیرکانی در حال پیمایش بودیم تونستیم با یکی از خارق‌العاده‌ترین موجودات این مناطق رو در رو بشیم. عنکبوت‌های زنبوری که یکی از عنکبوت‌های بزرگ جثه این مناطق هستش و تارهای در بین بوته‌ها همونطور که مشاهده می‌کنید میتنن و حشرات به اون تارها میچسبن و ازشون تغذیه میکنن. عنکبوت‌های زنبوری جثه‌های درشتی پیدا میکنن. اندازه‌شو نسبت به دست من مشاهده کنید. این یک نمونه بالغش هست ولی جثه‌شون از اینم درشتر میشه. دارای زهر و گزش خطرناک نیستن، اما برای کسایی که حساسیت دارن به نیش حشرات ممکنه دچار بروز مشکلاتی بشه که باید به مرکز درمانی مراجعه کنن. ببینید چقدر زیباست. به این دلیل بهشون میگن عنکبوت‌های زنبوری چون تر و رنگ روی تاپ میخوره. به این دلیل بهشون عنکبوت‌های زنبوری میگن چون تررنگی که روی بدنشون هست مثل زنبورها به صورت راه هستش و به این علت به عنکبوت‌های زنبوری نامگذاری شدن. همونطور که مشاهده میکنید دست و پاهاشون و بدنشون کاملا راهه و رنگ زرد رنگ زیبایی داره که میدرخشه. خب دوستان، بالاخره بعد از یک پیمایش طولانی در کنار زمین‌های چای و در مناطق جنگل‌های هیرکانی تونستیم این مار زیبا رو پیدا کنیم. مار موشخوار ایرانی با نام علمی زامینیس پرسیکوس. این رو مرف سیاه رنگش هستش و مرف‌های قرمز هم در این مناطق پیدا میشه. یکی از مارهای کاملا بی خطر، بی آزار و مفید برای این مناطق و این جنگل‌های انبوه، چرا که به راحتی میتونن کلونی موش‌ها رو از بین ببرن و با شکار و تغذیه از موش‌ها کمک بسیار خوبی به کشاورزان میکنن در صنعت کشاورزی این مناطق. این مارها از قدیم بسیار با برکت بودن و این باور وجود داشت که باعث برکت در خونه‌های قدیمی و منازل کاهگلی هستند در جنگل، چرا که با رفتن به داخل سقف‌های این خونه‌ها که از تیرچه‌های چوبی ساخته شده، موش‌ها و جوندگانی که داخل اون سقف‌ها پنهان می‌شدن و لونه می‌ساختن و از بین می‌بردن و ازشون تغذیه می‌کردن و افراد بومی و محلی برخی از افراد بومی و محلی با اونها هیچ کاری نداشتن و از اینکه اونها در سقف منازلشون زندگی می‌کردن بسیار خوشحال بودن. همونطور که بهتون گفتم بر این باور بودن که باعث روزی و برکت میشه داخل منازل. ببینید چه رنگ مشکی براق زیبایی داره و
پولکاش یک طوری هستش وقتی در نور آفتاب قرار میگیره، مخصوصا زیر شکمش، یک شاین رنگین کمونی داره و یک حالت انعکاس نوری رنگین کمونی داره. حالا الان ما خیلی آفتاب نداریم ولی رنگ بدنش مشکی بسیار جذاب هست. نشونه یا مشخصه تشخیصش اینه که مارهای موشخوار ایرانی مخصوصا رنگ مشکیش زیر گلو و کنار گردنشون رنگ سفید دارن. ببینید تا تقریبا اوایل گردنش این رنگ سفید امتداد پیدا کرده. به علت طول بلند و جثه‌های درشتی که میتونن پیدا کنن، تقریبا تا 1.5 متر و یکم از اینی که هستش عریض‌تر میشن، برخی از عموم فکر میکنن که مارهای خطرناکی هستن ولی اصلا اینطور نیستش و همونطور که مشاهده میکنید رفتار آرومی دارن. در صورتی که در تنگنا قرار بگیرن ممکنه دچار استرس بشن و به فرد حمله کنن، سعی کنن اونو گاز بگیرن. دندونهای بسیار ریز و تیزی دارن که اگر شما رو گاز بگیره باعث ایجاد جراحت میشه که باید اون محل رو شستشو بدین و ضد عفونیش بکنید و در کل هیچ گونه زهر و یا خطری برای انسان ندارن. دارای مردمایی که چشم گرد هستن و رنگ چشمشون هم بسیار جذابه و یک دیگر از مشخصهای بی خطر بودنش همین مردمایی که چشم گرد هست. دوستان، تمامی مارهایی که مردم که چشم گرد دارن به این دلیل نیستش که بی خطر یا غیر زهری هستن. شما باید گونه ها رو شناخت داشته باشین و اونا رو تشخیص بدین. ببینید چقدر زیباست. یکی از مارهایی که در جنگل‌های هیرکانی به صورت متداول میشه دیدش در گیلان و مازندران. این گونه زیبا رو تونستیم بعد از پیمایشی که داریم در این مناطق پیدا کنیم. دوستان عزیز، با حمایت‌های شما ما میتونیم فعالیت مستمرتر و قوی‌تری داشته باشیم و این گونه‌های ارزشمند و زیبا رو که تخصصمون و عمده فعالیتمون روی خزندگان و جانوران زهرگین هست بیشتر به شما معرفی کنیم و با ایجاد آگاهی سعی کنیم که این گونه‌ها رو ارزشمند رو حفظ کنیم و کمتر کسی به اونها آسیب برسونه، اونها رو از بین ببره. با حمایتاتون، با لایک کردن، کامنت گذاشتن و ساب کردن کانال باعث میشید که ما بتونیم این گونه‌های ارزشمند رو بیشتر به شما معرفی کنیم. تا مستندهای دیگر، فعلا خدا نگهدار.